پژمان و مینا بدجوری به هم دیگه دل بسته بودن، اما با مخالفت شدید خانواده هاشون مواجه شدن. هرچقدر باشون حرف زدن که راضیشون کنن بیفایده بود، تا که تصمیم به کار عجیبی گرفتن که سرنوشت جفتشون رو برای همیشه عوض کرد. درود به شما همراهای محترم کانال جنایی‌گرا. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارید. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اسفند ماه سال 93 بود که یه زن میان سال به مرکز فوریت‌های پلیسی زنگ زد. از صداش معلوم بود که یه اتفاق بد براش افتاده و آشفتگی و ناراحتیش کاملا مشخص بود. این زن گزارش داد که پیکر مادرش رو توی خونه ویلایش که اطراف تهرانه پیدا کرده. زن میان سال در حالی که به گریه افتاده بود در ادامه آدرس رو به مامورای پلیس داد. این آدرس برای شروع یه رابطه جدید روی برگه یادداشت شد. به زنی هم که پشت تلفن بود گفته شد که صحنه رو دست نخورده باقی بذاره تا مامورا خودشون رو برسونن. در ادامه بلا فاصله آدرس محل وقوع حادثه در اختیار بازپرس جنایی قرار گرفت. بازپرس هم با تیم بررسی صحنه جرم و متخصصای پزشکی قانونی و کارگاه‌های اداره دهم پلیس آگاهی هماهنگ کرد و همگی راهی خونه‌ای شدن که گزارش شده بود. صدای اهالی خونه باعث شده بود که همسایه‌ها متوجه این حادثه بشن و همه جلوی این خونه جمع بشن. مامورا و تیم جنایی یکی یکی وارد خونه شدن. همسایه‌ها و اهالی محل با کنجکاوی بهشون نگاه میکردن و دنبال اخبار تازه‌ای از این حادثه بودن. وقتی مامورها وارد خونه شدن با پیکری زن 74 ساله روبرو شدن. آثار آسیب با جسم سختی که روش وجود داشت جای شکی باقی نمیذاشت که به قتل رسیده. زنی هم که زنگ زده بود و گزارش این حادثه رو داده بود هم موقع تماس به همین موضوع اشاره کرده. با این وجود برای اطمینان بیشتر لازم بود که تیم پزشکی قانونی هم بررسیاشون رو انجام بدن. بلافاصله تحقیق و بررسی صحنه جرم استارت زده شد. چند تا مأمور مشغول عکس برداری از صحنه جرم شدن. کارآگاهان از زنی که اونجا بود در این باره تحقیق کردند. خیلی زود معلوم شد دختر مقتوله و همون شخصیه که اولین بار با پیکر مادرش مواجه شده و به پلیس خبر داده. حال این زن اصلا خوب نبود و شوک بزرگی بهش وارد شده. با این وجود برای فاش شدن راز این حادثه لازم بود که با مامورا همکاری کنه و به یه سری سوال جواب بده. تو همون تحقیقات اولیه معلوم شد مقتول زنی به اسم لیلاست که همه بچه‌هاش بزرگ شده بودن و سر سامون گرفته بودن. بعد از فوت همسرش هم تنها توی خونش زندگی می‌کرد. دختر لیلا در مورد این اتفاق به کارآگاه گفت چندین بار به مادرم زنگ زدم اما جواب نمیده. اولش با خودم گفتم ممکنه همون باشه یا دستش بند باشه. وقتی خودش شماره‌مو روی گوشیش ببینه بهم زنگ میزنه. واسه همینم بیشتر صبر کردم اما خبری ازش نشد. دوباره نیم ساعت بعد بهش زنگ زدم اما بازم جواب نداد. چون تنها زندگی میکرد نگرانش شدم و با خودم گفتم ممکنه یه اتفاقی براش افتاده باشه که جواب نمیده. به همین دلیل سراسیمه به طرف خونش حرکت کردم و وقتی درو باز کردم با این صحنه هولناک مواجه شدم. با دیدن این صحنه به وحشت افتادم و در حالی که مادرم رو صدا می‌زدم رفتم کنارش. امیدوار بودم که زنده باشه اما خیلی زود فهمیدم که کار از کار گذشته. باورم نمیشد این حادثه برای مادرم رخ داده باشه. هزار جور سناریو توی ذهن خودم چیدم. توی شوک بودم و با دیدن این صحنه تلخ دنیا روی سرم خراب شده. وقتی یکم به خودم اومدم به پلیس زنگ زدم و گزارش این حادثه رو دادم. کارآگاه‌ها همه اظهارات این زن رو ثبت کردن و به تحقیقات ادامه دادن. چند قدم اون طرفتر یه گلدون شکسته افتاده بود. مشخص بود از همین گلدون استفاده شده. همزمان کارشناسای پزشکی قانونی هم که مشغول بررسی بودن بعد از تست و بررسی مختلف اعلام کردن همون آسیبی که به سرش وارد شده باعث از دست رفتنش شده. همچنین اعلام کردن که حدود 10-12 ساعت هم از این اتفاق گذشته. اطلاعاتی هم که به دست آورده بودن به ثبت رسوندن. کارگاه در تلاش بودن که بفهمن کی عامل حادثه بوده و به این زن مسن تک و تنها رحم نکرده. تو همون بررسی اولیه مشخص شد هیچ نشونه یا ورود افراد غریبه به خونه وجود نداره، چون در و پنجره ها سالم بودن و قفلای درم سالم بودن.
به دست اومدن این اطلاعات این احتمال رو تقویت میکرد که عامل یا عاملین افرادی آشنا بودن که یا کلید داشتن و به راحتی وارد خونه شده بودن یا اینکه لیلا رو میشناختن و خودش در رو براشون باز کرده. در ادامه بررسی خونه توسط کارآگاه‌ها یه سرنخ مهم دیگه به دست اومد که به مشخص شدن مسیر پرونده کمک زیادی کرد. با اطلاعاتی که دختر لیلا داد معلوم شد این زن یه مقدار طلا داشته، اما وقتی کارآگاه‌ها کل خونه رو بررسی کردن هیچ طلایی پیدا نشد. پس انگیزه سرقت به وضوح توی سطح فرضیه ها قرار گرفت. دیگه شکی وجود نداشت که قاتل آشنا بود و میدونسته طلاهای مقتول کجا، چون بقیه وسایل خونه سر جاشون بود. این نشون میداد که عامل حادثه یه راست رفته سراغ طلاها. در همین حین که مامورا مشغول جمع کردن شواهد و دنبال سرنخ‌های بیشتر بودن، یهو صدای زنگ یه تلفن به گوش رسید. کارآگاه‌ها با کنجکاوی دنبال این صدا بودن. اولش فکر کردن گوشی لیلاست، اما وقتی گوشیشو پیدا کردن فهمیدن صدایی که داره به گوششون میرسه متعلق به گوشی لیلا نیست. پس این احتمال که عامل جنایت گوشیشو توی صحنه جرم جا گذاشته باشه مامورا رو به تکاپو انداخت و به دقت همه جا رو میگشتن که این گوشی رو پیدا کنن، تا اینکه زیر یکی از مبلای پذیرایی یه گوشی هوشمند پیدا کردن. به نظر می رسید عامل یا عاملین جنایت در هیاهوی فرار این گوشی رو جا گذاشته باشن. پس با دست خودشون سرنخ مهمی در اختیار پلیس قرار داده بودن. همین مدرک مهم میتونست هویتشون رو فاش کنه. اما یه مدرک مهم دیگه که کارآگاه میتونستن به دست بیارن و راز این جنایت رو سریعتر فاش کنن بررسی دوربین‌های مداربسته بود. توی حیاط خونه ویلای لیلا یه دوربین مداربسته وجود داشت. وقتی کارآگاه فهمیدن سالمه خوشحال شدن و بلافاصله برای بررسیش دست به کار شدن تا سرنخ‌های بیشتری به دست بیارن و هویت عامل این جنایت هولناک رو فاش کنن. توی تصاویر ضبط شده توسط دوربین مداربسته مشخص شد که دو نفر با لباسهای مردونه گشاد و کلاهایی که صورتشون رو تا حدودی پوشونده بود وارد خونه شدن و بعد از حدود نیم ساعت سراسیمه و با عجله خونه خارج شدن. قد و هیکلشون کوچیک بود و حرکاتشون نشون میداد سن و سال زیادی ندارن. انگار دو جوان کم تجربه بودن که سعی در پنهان کردن هویتشون داشتن. کارآگاه‌ها هر چقدر روی تصویر این دو نفر زوم کردن و چندین بار فیلم رو بررسی کردن موفق نشدن چهرهشون رو شناسایی کنن. با این وجود هنوز هم یه سرنخ مهم دیگه وجود داشت. اونم گوشی پیدا شده توی صحنه جرم بود. بعد از بررسی و استلامات مختلفی که گرفته شد معلوم شد متعلق به یه پسر جوان به اسم پژمان. بلافاصله ردزنی این پسر جوان انجام شد تا بالاخره خیلی زود موفق شدن مخفیگاهش رو شناسایی کنن. به این ترتیب چند تا از مامورا با دستوری که گرفته بودن رفتن سراغش و طی عملیات غافلگیرانه دستگیرش کردن. این پسر جوان با دیدن پلیسا به وحشت افتاده بود. وقتی این پسر جوان به اداره آگاهی منتقل شد بلافاصله ازش بازجویی شد. اولش منکر همه چی شد و میگفت من زنی به اسم لیلا رو نمیشناسم. اما وقتی فهمید که گوشیش توسط پلیسا توی خونه مقتول کشف شده از دروغگویی و کتمان دست کشید و لب به اعتراف باز کرد. این پسر جوان گفت ناخواسته مرتکب قتل شده و با همدستی نوه لیلا به اسم مینا این کار رو انجام داده. هدفشون هم فقط سرقت طلای مادر بزرگ مینا بوده تا با پولش بتونن یه زندگی جدید شروع کنن و رابطه عاشقانه‌شون رو ادامه بدن. پس حالا که دیگه معلوم شده بود نفر دومی که توی فیلم دوربین تصویرش ثبت شده بود و لباس مردونه پوشیده بود تا شناسایی نشه مینا نوه مقتول بود. پس بلافاصله دستور بازداشت اون صادر شد. وقتی مامورا رفتن سراغش و دستگیرش کردن خانوادش مات و مبهوت مونده بودن و میگفتن دلیل دستگیری دخترمون چیه؟ غافل از این که مینا همون فرد آشنایی بود که پلیسا حدس زده بودن. مینا همون کسی بود که نقشه سرقت طلای مادر بزرگش کشیده بود. این دختر جوونم خیلی مضطرب بود و ترس از چشماش مشخص بود. با توجه به اینکه فهمیده بود هم دستش دستگیر شده به صراحت به جرمی که مرتکب شده بود اعتراف کرد و انگیزش رو از این نقشه مخالفت خانواده‌اش با ازدواجش اعلام کرد. مینا در ادامه توضیح بیشتری در مورد زندگیش و جنایتی که مرتکب شده بود داد و در این باره گفت خانواده‌ام وضع مالی خوبی دارن. منم در حال درس خوندن بودم تا اینکه با پژمان آشنا شدم و به هم دیگه علاقه‌مند شدیم. من و پژمان خیلی همدیگه رو دوست داشتیم و می‌خواستیم با هم ازدواج کنیم. وقتی موضوع علاقه و رابطه‌ام با پژمان رو با خانواده‌ام در میون گذاشتم شدیداً مخالفت کردم. والدینم میگفتن سنمون برای ازدواج کمه و هنوز برای ازدواجمون زوده.
معتقد بودن که باید درسمون رو ادامه بدیم و آیندهمون رو بسازیم و بعدش به فکر ازدواج باشیم. اما من و پژمان عاشقانه همدیگر رو دوست داشتیم و تصمیم داشتیم همزمان با ازدواج درسمون هم ادامه بدیم. عشق ما واقعی بود و نمیخواستیم گوش به حرف کسی بدیم. هر چقدر با خانواده‌ام در این باره حرف می‌زدم بیفایده بود و راضی به ازدواج ما نمی‌شدن. من و پژمان خیلی فکر کردیم که با این وضعیت چی کار کنیم و چطور خانواده رو راضی کنیم. وقتی مطمئن شدیم هیچ جوره راضی نمیشن، تصمیم گرفتیم که با همدیگه بریم یه جایی و یه زندگی مستقل تشکیل بدیم. اما یه مشکل و چالش بزرگ سر راهمون بود. ما برای این کار به پول نیاز داشتیم. هر چقدر وضع مالی خانواده‌ام خوب بود، اما اونقدرا به من پول نمیدادن که کفاف نقشه‌ای که کشیده بودیم و بده. بعد از کلی فکر کردن برای به دست آوردن پول، به فکر سرقت طلاهای مادر بزرگم افتادم. به نظر اومد که بهترین گزینه برای رسیدن به پول باشه. این موضوع با پژمان در میون گذاشتم تا نظرشو بدونم. پژمان میترسید و میگفت ممکنه خیلی زود لو بریم و دستگیرمون کنن. اینجوری دیگه به هیچ وجه نمیذارم ما به هم برسیم. اما بعد از اینکه خودش هم یه مقدار فکر کرد، به این نتیجه رسید که چاره دیگه ای نداریم. واسه همینم قبول کرد. ما حتی برنامه‌ریزی کرده بودیم که اگه طلاهای مادر بزرگم کافی نبود، از خونه یکی دیگه از اقواممونم که میدونستم طلا دارن سرقت کنیم. مینا در ادامه حرفاش گفت میدونستم که مادر بزرگم طلاهاشو کجا نگه میداره، چون چندین بار که رفته بودم پیشش جلوی من میرفت سر وقت طلاهاش. و طرفی هم یکی از کلیدهای خونه مادر بزرگم همیشه دست مادرم. به این ترتیب کلید یواشکی از کیف مادرم برداشتم و بعدش به بهونه‌ای رفتم پیش دوستام از خونه زدم بیرون. آخر هفته بود که با پژمان عازم خونه مادر بزرگم شد. هر دومون لباسای مردونه و گشاد پوشیدیم و کلاه گذاشتیم که شناساییمون نکنن و مشکوک به نظر نیاد. چون من در جریان وجود دوربین مداربسته توی حیاط خونه مادر بزرگم بودم. هر دو تامون استرس داشتیم و دستپاچه شده بودیم. اما دیگه راهی بود که اومده بودیم و برای رسیدن به خواستمون ناچار بودیم ادامهش بدیم. به این ترتیب با کلیدی که داشتیم به راحتی در رو باز کردیم و وارد خونه شدیم. مادر بزرگم خواب بود. با خیال راحت رفتیم سر وقت طلاهاشو مشغول جمع کردنشون شد. اما عین این کار پای من به یکی از گلدونایی که توی حال بود گیر کرد و افتاد روی زمین. صدای شکستنش که توی خونه سوت و کور پیچید، مادر بزرگم بیدار شد. قلبم از ترس و استرس داشت به شدت تند میزد و نمیدونستم چیکار باید بکنم. مادر بزرگم با اینکه بیشتر از 70 سالش بود، یه زن قوی هیکل و هوشیار بود. سری از خواب پرید و وارد حال شد. با دیدن ما به وحشت افتاد و گفت شما کی هستین؟ تو خونه من چیکار میکنین؟ بلا فاصله اومد سمت پژمان رو گرفتش. در همین حین که با هم درگیر شدن، پژمان در تلاش بود که از دست مادر بزرگم فرار کنه، اما موفق نشد. تا اینکه پژمان دستشو برد سمت یکی از گلدونا و باهاش به مادر بزرگم آسیب زد. مادر بزرگم افتاد روی زمین. این صحنه ما رو به وحشت انداخت. وقتی فهمیدم مادر بزرگم از دنیا رفته، ترس تمام وجود دوتامونو گرفت. بلافاصله خونه زدیم بیرون و از محل دور شدیم. یکم که خونه مادر بزرگم دور شدیم، پژمان با ترس و استرس جیباشو میگشت. منم کنجکاو شدم بهش نگاه میکردم تا اینکه گفت گوشیم نیست و مثل اینکه توی خونه مادر بزرگتون موقع چالش از جیبم افتاده. دیگه نمیتونستیم برگردیم گوشیشو برداریم. مونده بودیم که چیکار باید بکنیم. با این ردی که از خودمون به جا گذاشته بودیم حتما دستگیر میشدیم. آخرش هم همین شد و خیلی زود لو رفتیم. مینا در آخر حرفاش گفت نه من نه پژمان قصد این کارو نداشتیم. این اتفاق ناخواسته رخ داد. ما فقط می‌خواستیم از خونه بزنیم بیرون. هدفمون فقط سرقت طلاها بود. اما وقتی مادر بزرگم پژمانو گرفت و نتونست خودشو نجات بده، ناچار شد این کارو بکنه و این فاجعه به بار اومد. بعد از اینکه مینا این حرفا رو زد، پژمانم اظهاراتش رو تایید کرد و این دو نفر به زندان منتقل شدن. این خبر مثل چی بین همه فامیل پیچید و همه از کاری که این دختر جوان انجام داده بود متعجب شده بودن. از طرف دیگه خانواده لیلا از مینا و همدستش خیلی عصبانی بودن و برای جنایتی که انجام داده بودن ازشون تنفر پیدا کرده بودن. مرحله بعدی رسیدگی به این پرونده بازسازی صحنه جرم بود. پس با هماهنگی‌هایی که انجام شد، مینا و پژمان به محل وقوع جرم منتقل شدند. دوربین قضایی روشن شد و قاضی و بقیه مسئولای رسیدگی به این پرونده هم حاضر شده بودند تا به اظهارات متهم گوش بدن. به این ترتیب این دو جوان توضیح دادن که روز حادثه چه اتفاقی افتاده و دقیقاً چی کار کردن. جزئیاتی که این دو نفر تعریف کردن با گفته‌های قبلیشون و نتیجه تحقیقات مطابقت داشت. پس همه اظهارات جدیدشون هم به ثبت رسید و دوباره به زندان منتقلشون کردن.
در ادامه این پرونده به سرعت به دادسرا فرستاده شد و برای پژمان به اتهام مباشرت و برای مینا به اتهام معاونت کیفرخواست صادر شد. طبق روال همه پرونده‌های جنایی، بعد از این مدت که همه مراحل قانونی و اداری انجام شد و همه چی آماده بود، جلسه دادگاه برای رسیدگی به این پرونده و تعیین تکلیف متهمات تشکیل شد. مینا و پژمان با جثه‌های ریزشون همراه با مامورای همراه به سالن دادگاه آورده شدند. قضات هم توی جایگاه خودشون نشسته بودن تا به پرونده‌ای که جلوی روشون بود رسیدگی کنن و حکم متهمای جوان رو مشخص کنن. وقتی دادگاه شروع شد، نماینده دادستان متن کیفرخواست رو خوند و در مورد جنایتی که رخ داده بود توضیحاتی مطرح کرد. در ادامه نوبت به اولیای دم رسید که تقاضاشون رو برای مجازات عاملین حادثه مطرح کنند. اولیای دم مادر و دایی و خاله مینا بودن که برای قاتل مادرشون یعنی پژمان تقاضای قصاص مطرح کردند. دایی مینا در این باره گفت: خواهرزاده من با همدستی این پسر جوان برای طلای مادر سال خوردمون نقشه کشیدن. بعدم این بلای بعد سرش آوردن. ما قبلا مینا رو خیلی دوست داشتیم، اما با کاری که کرد از چشممون افتاد. این اتفاقو بیشتر از چشم مینا میبینیم. از بابت قتل مادرم خیلی ناراحتیم. اگه به صورت طبیعی از دنیا میرفت شاید انقدر ناراحت نمیشدیم. اما چون تنها و بی‌دفاع بود و این بلا رو سرش آوردن، خودمون رو سرزنش میکنیم. پس نمیتونیم از قاتلش بگذریم و تقاضای قصاصش رو داریم. در ادامه به پژمان دستور داده شد که در جایگاه قرار بگیره و از خودش دفاع کنه. این پسر جوان شروع به حرف زدن کرد و گفت: من از کاری که کردم خیلی پشیمونم، اما باور کنین اصلا فکرشو نمی‌کردم همچین اتفاقی بیفته و با یه آسیب مادر بزرگ مینا از دنیا بره. خیلی از بابت کاری که کردم از وجدان دارم و نمیخواستم اینجوری بشه. الان هم از اولیای دم تقاضا دارم منو ببخشن و از گناهم بگذرن. در ادامه نوبت به مینا رسید که از خودش دفاع کنه. این دختر جوونم در این باره گفت: همش تقصیر خانواده‌ام بود که با ازدواجمون مخالفت کردن. اگه انقدر سنگ نمینداختن جلوی پامون، هیچ وقت این اتفاق نمیافتاد و کار به اینجا کشیده نمیشد. نه من نه پژمان نمیخواستیم اینجوری بشه و به هیچ وجه راضی بر دست رفتن مادر بزرگم نبودیم. الانم از کاری که کردیم پشیمونیم و از خانواده‌ام میخوام که از گناه پژمان بگذرن. این اتفاق ناخواسته رخ داد. پژمان فقط برای اینکه از دست مادر بزرگم نجات پیدا کنه بهش آسیب زد و این فاجعه به بار اومد. بعد از اینکه هر دو متهم حرفشون رو زدن، هیئت قضایی برای تصمیم گیری در مورد سرنوشتشون وارد شورا شدن. با توجه به اینکه همه مدارک بر علیه این دو نفر بود و اولیای دم تقاضای قصاص داشتن، پژمان به قصاص محکوم شد. مینا به اتهام معاونت به تحمل زندان محکوم شد. مینا بیشتر از اینکه برای خودش ناراحت باشه، برای پژمان و سرنوشتی که در انتظارش بود نگران بود. با این وجود کاری از دستش بر نمی اومد که براش انجام بده. وقتی این پرونده برای بررسی حکم صادر شده به دیوان عالی کشور ارسال شد، قضات دیوان عالی هم با بررسی همه محتویات پرونده و مدارک حکم رو تایید کردند. دوران محکومیت مینا شروع شد. از طرف دیگه اسم پژمان هم برای اجرای حکم توی لیست قرار گرفت. این دختر و پسر جوان هنوزم عاشق همدیگه بودن و هیچ کدومشون همدیگه رو مقصر این اتفاق نمیدونستن. توی مدتی که مینا توی زندان بود درس خوند. پژمان هم همچنان پشت میله‌های زندان و منتظر اجرای حکمش بود. تلاش خانواده‌اش برای جلب رضایت خانواده مقتول بی‌فایده بود و خانواده مینا به تصمیمی که گرفته بودن مصمم بودن. چند سالی گذشت و دوران محکومیت مینا تموم شد و از زندان آزاد شد. عشق به پژمان هنوزم تو وجود این دختر جوان نخشکیده بود و در تلاش بود که یه جوری از قصاص نجاتش بده. مینا به پژمان امیدواری میداد و میگفت: اصلا نگران نباش، هر طور شده نجاتت میدم و نمیذارم هیچ بلایی سرت بیاد. وقتی آزاد شد رفت سراغ مادر و خاله و داییاش تا باهاشون حرف بزنه و ازشون بخواد که پژمان رو ببخشن. مینا به خانواده‌اش گفت تو همه این سالا با پژمان در ارتباط بوده، حتی باهاش قرار ازدواج هم گذاشته. این سماجت مینا برای همه عجیب بود. همه فکر میکردن بعد از این همه سال با این سختی‌هایی که کشیده عشق و عاشقی از سرش پریده باشه. اما این دختر جوان هنوزم عاشق بود. با این وجود خانواده‌اش راضی به بخشش نمی‌شدن و میگفتن پژمان باید تقاضای کارشو پس بده و مجازات بشه. اما این مخالفت‌ها باعث نمی‌شد که این دختر جوان پا پس بکشه و ناامید بشه. حتی مینا به خانواده‌اش میگفت اگه بازم رضایت ندن که از زندان آزاد بشه، با پژمان توی زندان ازدواج می‌کنه. همه تلاششو میکرد که پسری که سالیان زیادی دوستش داشت و نجات بده.
تا که با تلاش‌های پیگیرانه مینا و جلسات خانوادگی متعددی که برگزار شد، بالاخره اولیای دم رضایت دادن و بعد از گذشت 11 سال از قصاص متهم گذشت کردند. با توجه به اینکه پژمان مدت زیادی از مجازات عمومی جرمش را سپری کرده بود، با رضایت اولیای دم اواسط سال 1404 از زندان آزاد شد و به همراه مینا زندگی جدیدی برای خودشون دور از فامیل شروع کردن. ممنون که تا آخر این پروندم همراهمون بودید. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینین، ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی پرونده جدید همراه ما باشین و مواظب خودتون باشین.